بچه‌ها این رفیق خوشتیپمون امروز در فروشگاه مشغول کار بود، داشت زحمت میکشید اون حلال در بیاره. می‌خوایم پیشنهاد بهشون بدیم یه دست لباس نو بهشون بدیم، اینو قبول میکنن؟ عمو جان سلام. عمو یه دست لباس نو می‌خواستم بهت هدیه بدم، تشریف میاری با هم بریم؟ بیا بریم عزیزم، بیا بریم. آقا ناصر بزن سرتو بذار اینجا. همون ناصر درآمد روزانه تقریبا چقدره؟ تقریبا ما 6 تومن 6 7 تومن درسته؟ ما 6 7 تومن هرچی در میاری هم میدی بخونه. آره هر کدوم خودت دوست داری عمو جان انتخاب کن به سلیقه خودت، من سایزش بهت بدم. باشه عمو؟ ناصر جان آرزو چیه تو عمو؟ چی؟ چرا عمو جان؟ نمیشه آرزویی نداشته باشی. زور که کار میکنی وقت نمیکنیم. وقت نمیکنی با آرزوات فکر کنی؟ همون راضی از تیپت خیلی خفن شدی، مبارکت بشه. فدات شم، خیلی خوش اومدی، قربونت برم.